بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. دوستان و یاران عزیز، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. از دیگر آداب روز جمعه خواندن سوره کهف هست در شب جمعه یا روز جمعه. خواندن سوره کهف مستحب است در شب جمعه یا روز جمعه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد فضیلت خواندن سوره کهف می‌فرمایند که من قرأ سوره الکهف فی یوم الجمعه اضاء له من النور ما بین الجمعتین. میگه کسی که سوره کهف رو در روز جمعه بخونه باعث روشن شدن نور میشه در ما بین جمعتین، یعنی بین دو جمعه این نورانی میشه، دو جمعهش نورانی میشه، یعنی این جمعه که خونده و جمعه آیندهش. در روایت دیگری میفرمایند که من قرأ سوره الکهف یوم الجمعه اضاء له النور ما بینه و بین البیت العتیق. کسی که سوره کهف رو بخونه در روز جمعه اضاء له النور، میگه نور روشن میشه ما بین او و بین بیت الله الحرام. پس این دلالت بر این است که خواندن سوره کهف خیلی مهم هستش و بیشتر فضائلی که در مورد سوره اومده غالباً فضائل احادیث ضعیفی است، مگر بعضی از احادیث که در مورد فضل سوره کهف است و معوذتین و سوره اخلاص و سوره فاتحه و آیت الکرسی. اینها احادیث صحیح است، ولی بعضی سوره ها در موردش دیگه غلوف شده و احادیث اونطور که بعد شاید قوتی ندارن. از دیگر آداب روز جمعه زود رفتن به نماز جمعه است، یعنی شتافتن، زود شتافتن به روز جمعه، رفتن به نماز جمعه. انسان این سنته که بهش میگن تبکیر، یعنی زود رفتن به نماز جمعه و رفتن با آرامش و متانت. خداوند در قرآن کریم میفرماید یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. این قبلا گفتیم و گفتیم که زود به نماز جمعه میشتابد و برای اینکه اجر و پاداش اون رو دریافت کنه. در حدیث آمده که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند من اغتسل یوم الجمعه غسل الجنابه، می کسی که در روز جمعه غسل بکنه همانند غسل جنابت، ثم راح فکأنما قرب بدنه، میگه کسی که غسل بکنه در روز جمعه همانند غسل جنابت، سپس به نماز جمعه بره در اول وقت، یعنی زود، همانند اینه که یک شتر قربانی کرده. و من راح فی الساعة الثانیه، و کسی که در ساعت دوم بره انگار که قرب بقره، مانند اینه که یک گاوی رو قربانی کرده. و کسی که در ساعت سوم بره فکأنما قرب کبشا اقرا، مانند اینه که یک قوچ شاخدار رو قربانی کرده. و کسی که در ساعت چهارم بره فکأنما قرب دجاجه، مانند اینه که یک مرغ رو قربانی کرده. و من راح فی الساعة الخامسه فکأنما قرب بیضه، و کسی که در ساعت پنجم بره مانند اینه که یک تخم مرغ رو قربانی کرده. فاذا خرج الامام حضرت الملائکه یستمعون الذکر، و وقتی که امام اومد و بالای منبر رفت
فرشتگان حاضر میشن برای شنیدن ذکر. در حدیث دیگری ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند اذا کان یوم الجمعه کان علی کل باب من ابواب المسجد ملائکه یکتبون الاول فالاول. میگه هرگاه که روز جمعه باشد بر هر دروازه ای از دروازه های مسجد یک فرشته ایستاده، موکله. هر دروازه ای از دروازه های مسجد یک فرشته ایستاده، می نویسند کسانی که اول به اول وارد میشند. یعنی کسی که اول اومده می نویسن اسمش، کسی که دوم اومده می نویسن، این تمام اسمها نوشته میشه. فاذا جلس الامام طووا الصحف. میگه وقتی که امام اومد و بر منبر نشست و سلام گفت، میگه دیگه پرونده ها بسته میشه. پرونده این نوشتن اسما دیگه بسته میشه. دیگه هر کسی بیاد دیگه هیچ ارزشی نداره، دیگه جزو حاضرین نیست. و جاءوا یستمعون. دیگه میان، اونا هم فرشتگان هم میان و برای شنیدن خطبه و ذکر. در حدیث دیگری ما داریم که حدیثی که از ابن سمرة ابن جندب روایت شده، پیامبر صلی الله علیه و آله میگه احضروا یا احضروا الذکر یا احضروا الذکر ودنو من الامام. میگه حاضر بشید به هنگام ذکر یا همون خطبه خوندن و به امام نزدیک بشید. فإن الرجل لا يزال يتباعد حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها. میگه شخصی که خودشو دور نگه میداره و هی دور دور میشینه، اول کار میاد، ممکنه اول وقت میاد ولی آخر مسجد مینشینه. میگه اینگونه نباشید شما. وقتی که اول اومدید برید صف اول بشینید، به امام نزدیک بشید، خودتو عقب نگاه ندار. میگه فإن الرجل لا يزال يتباعد. میگه زیرا شخص دائما خودش رو دور نگه میداره حتی یؤخر فی الجنة، تا اینکه در بهشت هم آخر باشه. و این دخل، اگر هم وارد بهشت بشه، هم آخرا دیگه، آخرا جاش میدن. پس چرا انسانی که خودش زود میاد خودش رو عقب نگه میداره؟ پس سعی کنید که برید وقتی که نماز جمعه حاضر میشید و در مسجد وارد میشید و از جزو اوایل هستید، برید صف جلو به نماز، آخر مسجد ننشینید. متاسفانه این یه ظاهره بدی است که در مساجد ما هست. خیلی از جوانان هستن که مسجد میان، زودم میان، ولی آخر کار میشینن برای اینکه چند تا جوان دور هم جمع میشن برای صحبت کردن و برای حالا حرف زدن با هم دیگر، یا اینکه حرف هم نمیزنه ولی آخر کار میشینه. این ظاهره بدی است، ظاهره خوبی نیست. از دیگر آداب عبادت نماز جمعه، رفتن به سوی نماز جمعه با پیاده. انسان پیاده بره به سوی نماز جمعه، نه با ماشین، مگر اینکه دیگه مسافت خیلی دور باشه و مشقتبار باشه و گرمای شدید باشه یا سرمای شدید باشه یا بارندگی باشه. این اشکال در اون نیست که انسان سواره بره. ولی اگر نزدیک هست، هوا خوبه، هوا خنکه، اشکال نیست که انسان پیاده بره. زیرا در حدیث آمده که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که من اغبرت قدماه فی سبیل الله حرمه الله علی النار. میگه کسی که قدمهای او غبارآلود بشه یا آغشته به گرد و خاک بشه در راه خداوند آتش جهنم رو بر او حرام میکنه.
در حدیث دیگری داریم که اینجا توجه بکنید، این حدیث بسیار عظیم هست و بسیار مهم. اوس ابن اوس از رسول خدا صلی الله علیه و آله روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن من غسل یوم الجمعه و اغتسل، کسی که در روز جمعه غسل بکند و اغتسل و وضو بگیرد، ثم بکر و ابتکر، سپس بشتابد زود و بیاد، یعنی زودگاه بیاد و گاه بیاد، و مشى ولم یرکب، و پیاده بیاد و سوار نیاد، و دنا من الامام، و به امام نزدیک بشه، و استمع و انصت، و گوش بدهد و ساکت بنشیند، ولم یلغو، و کار بیهوده انجام نده، کان له، دقت کنید اینجا خیلی مهمه، کان له بكل خطوة یخطوها من بیته الى المسجد عمل سنة اجر صیامها و قیامها. دقت کنید اینجا خیلی مهمه، میگه چنین شخصی با هر گام برداشتنی که گام برمیدارد از خونهش به سوی مسجد، اجر 1 سال روزه و قیامش رو داره. دقت کنید چند گام شما برمیدارید. 1 سال انسان روزه بگیره و قیام انجام بده، شما به خاطر یک عمل فقط برای روز جمعه این اجر رو کسب میکنید. از خونت غسل میزنی، بیرون میای، گاه میای، پیاده میای، با هر گام برداشتن که برمیداری اجر 1 سال روزه و قیامش رو داری. حالا دقت کن شما از خونت تا مسجد چند گام هست؟ 100 گامه، 50 گامه، 200 گامه، 300 گامه، 500 گامه. خب کسی که از خونش تا مسجد 500 گام باشه، 500 سال، دقت کنید، چون هر گامی که برمیدارد اجر 1 سال روزه و قیامش رو داره. خب 500 گام که برداره 500 سال، چقدر اجر نصیب انسان میشه؟ و این در هر هفته اتفاق میفته. هر هفته اتفاق میفته. دقت کنید کسی که، من بگم کسی که 60 سال عمر میکنه، حالا ما بگیم از 15 سالگی برش واجب میشه، بگیم یعنی تقریبا 45 سال. 45 سال و هر به حساب هر هفته، هر ماه 4 هفته یا 4 جمعه درش هست. بعضی وقتا ممکنه 5 جمعه باشه. اگر 4 جمعه باشه که 1 سال میشه 48 جمعه. جمعه، دقت کنید این 1 سالشه. 48 در 500 که ضرب بکنی چقدر میشه؟ 40 تا 500 تا میشه 2000. 8 تا 500 تا هم میشه چند؟ 400. چهل تا 500 تا حتی بیشتر میشه، 20000 میشه. یعنی عدد زیاد میشه خیلی. چهل تا 50 تا میشه 2000. 4 تا 50 تا میشه 200 تا، 40 تا میشه 2000. پس تعداد خیلی زیاد میشه. اجر چقدر اجر و ثواب و پاداش انسان نصیبش میشه. ولی متاسفانه ما خودمون، چون ممکنه خیلی هستن که این حدیث رو نمیدونن، هستن نمیدونن که
با هر گام برداشتن شما اجر و پاداش 1 سال روزه و قیامشو داریم. از دیگر آداب روز جمعه، رها ساختن داد و ستد. اینجا متاسفانه امروزه از بس مردم دنیوی شده اند، مردم دنبال مال افتاده اند. امروزه میبینیم که در روز جمعه در بعضی کشورهای اسلامی داد و ستد رایجه و عادی است و مشکلی هم نیست، ولی در بعضی از کشورهای اسلامی نه. هنوز این ظاهر خوبه هستش که نماز جمعه اذان اول که گفته شد دیگه تمام مغازه ها باید بسته بشه. داد و ستد ممنوع هستش. ولی در بعضی از کشورها نه، ظاهراً این عمل نیست و در روز جمعه حتی در وقت اذان و وقت خطبه هم میبینیم که مردم مشغول داد و ستد هستند و بعد از اذان و در اثنای خطبه، و این امر محرم هست، یعنی حرام است. داد و ستد در روز جمعه در وقت خطبه و اذان گفتن حرام است و ما گفتیم که خداوند میفرماند یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع. داد و ستد رو رها بکنید وقتی که اذان جمعه رو شنیدید. و امام ابن جوزی رحمت الله علیه میگه که هرگز درست نیست داد و ستد در وقت اذان جمعه، و این داد و ستدی که اتفاق می افتد باطل است برای کسی که نماز جمعه بر او فرض است و واجبه. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که راه دین باشیم و دستورات دین رو مو به مو اجرا کنیم. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.